هر خواننده یا آهنگ داره که با اون شنیده شده، با اون شناخته شده و با اون کلن زندگیش عوض شده. آهنگی که مجید خراطی این اتفاق باهاش براش افتاده، جمله سختی گفتم، مسافره و الان توی شب تولدش ورژن دوم مسافر رو منتشر کرده. چقدر جمله سخت دارم میگم. آقا مجید تولدت مبارک، بریم بشنویم. خب ترک سنگین طولانی 5 دقیقه و 49 ثانیه، قریب به 6 دقیقه، و یادش بخیر واقعا کیا مسافر رو یادشونه. فکر میکنم اوایل دهه 80 بود، مثلا 83-84-85 این طورا فکر میکنم بود که ترکوند این آهنگ، یعنی به معنای واقعی ترکوند. من میرم ولی باز تو بدون همیشه، خیلی خفن بود. بریم بشنویم ورژن دومش رو. فقط قبلش اگر تا حالا ما رو سابسکرایب نکردی خوشحالمون میکنی، باعث افتخاره که اون سابسکرایب رو بزنید، دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو فعال بکنی، یه لایک کنی، کامنت بذاری، بگی با کدوم آهنگ مجید خراطا رو شناختی. من فکر میکنم بالای 90% باید جواب مسافر باشه، چون من خودم و اکثر کسایی که میشناسم مجید خراطا رو مثلا گوش میکنن، دنبال میکنن، یا حتی اصلا دنبال هم نمیکنن، اگر یه آهنگ از مجید خراطا شنیده باشن 100% مسافره. بریم بشنویم دیگه، طاقت ندارم. آقا تولدش مبارک. چند ساله میشه مجید خراطا؟ درست گذاشتم این وریه، ببخشید اشتباه پیش اومد. 1 2 3 آهنگ مسافرم ساز زندش یادم نیست دقیقا، باقلاما بود، یه همچین چیزی بود، درسته؟ من همچین چیزی تو ذهنمه، اینم حالا نمیدونم. بریم. ترانه و ملودیش هم خودش گفته. ملودی توی همون فازه ها، ایوه. امیدوارم که یه خاطره سازی باحالی بکنه، با اینکه من همیشه گفتم هیچ وقت ورژن دوم یا آهنگ به ورژن اولش نمیرسه. ممکنه آهنگ خوبی باشه خب، ولی اون آهنگ اولی اصلا خاطره سازه، نوستالژی برای یه ملت. بریم برو. اصلا خدا توی همون فاز قشنگ برو. به هر دری زدم ولی قسمت نشد ببینم، به کوچه‌تون سر می زدم، داشتم می مردم از غمت، واسه فراموش کردنت صد باری دکتر بردنم، اما هنوز بعضی شبا به کوچه‌تون سر میزنم. گفتم ببینمت بگم، گفتم صداتو نشنوم. خیلی خوبه برو. سر میزنم، گفتم ببینمت بگم،
حرفامو بهت فرصت نشد، از کوچه‌تون از ذهن من هیچ کس شبیهت رد نشد. من میرم ولی باز تو بدون همیشه یاد تو از خاطر من فراموش نمیشه. گل من خوب میدونی بی تو تک و تنهام عزیزم، اگه تو نباشی قدر خاط نوستالژی لعنتی. این موزیک ویدئوی آرایش ساده پر نوستالژی این آهنگ و دم مجید خراسانی هم واقعا تولدش خیلی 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 مبارک. من سعی میکنم این آهنگو امشب یه نرسونم فردا صبح برسونم حداقل، حالا نمیدونم شاید امشب هم رسوندم. قشنگ ملودی آهنگ که همونه، یعنی تنظیم روی همون ملودی بسته. ترانه ورس اول خیلی قشنگ میخورد به مسافر یک و الان توی کورسش دقیقا همون کورس چه میدونم 10-15 سال پیش آورده گذاشته و دمش گرم انصافا. ای خدا وکیلی خیلی حال کردم، یعنی تا اینجا عالی بود، عالی به معنای واقعی. اون که میگم ورژن دوم معمولا خوب در نمیاد، واسه این آهنگ تا اینجا صدق نکرده. این خیلی خوبه. بریم تقریبا 3 دقیقه دیگه اش مونده، 2 دقیقه خوردی. من میرم ولی باز تو بدون همیشه. ولی توی مسافر یک اگه یادتون باشه این کورسش اوجی داشت، در حد خیلی اوج داشت. یاد تو از خاطر من فراموش نمیشه. گل تو تک و تنها عزیزم، اگه تو نباشی میمیرم. واسم سوال بود عشق من چجوری افتاد از سرت، جوابمو گرفتم از عکست کنار دخترت. با دیدنش رو حسنم انگاری داشت جدا میشد، خیلی شبیهت بود ولی کاشکی شبیه ما میشد. وای چقدر تو شاعر خوبی هستی پسر. اصلا خاطرات مسافر یک اصلا زنده شد به معنای واقعی که اون هیچ، یه خاطرات جدیدتری داره میسازه. اصلا چه شعری نوشته، خدایی شعرش خیلی قشنگه. دقیقا مسافر دوه. چرا؟ مسافر یک اونجوری بود داشت خداحافظی میکرد ازش، مسافر دو رفته و الان اتفاقی اون طرف رو یه جایی دیده با دخترش. این یعنی بدترین چیزیه که میتونی تجربهش کنی. تا اینجا اگر لایک نکردی لایک کن، سابسکرایب اگه نکردی سابسکرایب کن، زنگوله کنارش رو حتما فعال کن و یک کامنت بذار بگو وای پشمام، بنویس اینو خیلی خوبه. افتاد از سرت. میخوام از اول ورس دومش گوش کنم. میمیرم واسم سوال بود عشق من چجوری افتاد از سرت، جوابمو گرفتم از عکست کنار دخترت. با دیدنش روح از تنم انگاری داشت جدا میشد، خیلی شبیهت بود ولی کاشکی شبیه ما میشد. شکستم از غمت ولی نزاشتم تا خم بشی. یه همچین تیکه یه تو مسافر یک داشت غیر از ورس و کورس. ولی نزاشتم اتا خم بشی، کی فکرشو میکرد به من یه روز اینا محرم بشی. میرم ولی باز تو بدون همیشه یاد تو
رو از خاطر من فراموش نمیش. گل من خوب میدونی بی تا تک و تنها عزیزم، اگه تو نباشی فراموش نمیشه. گل من خوب میدونی بی تا تک و تنها عزیزم، اگه تو نباشی میمیرم. توی ورژن اولش مسافر یک فکر میکنم این آخرش هم حرف میزدی، حالا دکلمه تور بود. ببین اینجا هم همون اتفاق میفته یا نه؟ واقعا من خیلی حال کردم و ارتباط برقرار کردم با این آهنگ. این دفعه میگم خیلی بزن، این آخرین ترانم ها چند سال دیگه بگذره، یعنی نمیبینیم همون حقو به من میدی اگه حتی خودت داور بشی. من رفتم خدمت مردشم، نه اینکه تو مادر بشی. وای. شکایت پیش کی کنم وقتی خودت قاضی شدی؟ ناحق بریدی حکممو نامرد، خودت راضی شدی؟ حالا که تو قاضی شدی واسه هر حکمی حاضرم. دیدین این دکلمه رو توی پیج خودش هم میذاره بعضی وقت، مثلا واسه یه اتفاقات اجتماعی مختلف یه ویدیوی سلفی میگیره و همینجوری ترانه‌ای که نوشته، شعری که نوشته رو میخونه. ولی اینجا چقدر داره میچسبه. من رفتم سربازی، تو نامرد شدی پدر سگ. حقو به من میدی اگه حتی خودت داور بشی؟ من رفتم خدمت مردشم، نه اینکه تو مادر بشی. شکایت پیش کی کنم وقتی خودت قاضی شدی؟ ناحق بریدی حکممو نامرد، خودت راضی شدی؟ حالا که تو قاضی شدی واسه هر حکمی حاضرم. مهمون نوازی این نبود، گفتم که من مسافرم. بسی اگه پیرم شدم دیدی منو بشناسی ها؟ سلامتی اون روزی که سفید پوشیدم تو سیاه. میرم خدا همین روزا انگاری قیدم. سلامتی روزی که من سفید پوشیدم تو سیاه، یعنی من مردم، من کفن تنم و تو داری از داده. چی نوشتی بابا؟ تو سیاه. سلامتی اون روزی که سفید پوشیدم تو سیاه. میرم خدا همین روزا انگاری قیدمو زده. راستی به دخترت بگو هیچ مردی رو بازی نده. چه دیسی کرد دختره رو. خدا شاهده یکی از بهترین آهنگایی بود که این چند وقته شنیدم و اصلا کرکوپرم ریخته، کفشام، برگام، هشمام، هیچی نمونده. چقدر میتونه یه آهنگ خوب باشه؟ چقدر؟ یعنی من اولش چیزی گفتم که وسطاش پشیمون شدم، گفتم هیچ آهنگی ورژن دومش نمیتونه به خوبی ورژن اولش باشه، ولی این ترکوند. فکر کن الان مسافر یک رو پلی بکنی، بعد پشتبندش مسافر دو رو پلی کنی، یا وسطش یه موزیکی بی کلام گوش کنی و بعدش اینو میترکونه. اصلا خیلی خوب بود، به معنای واقعی خوب بود. این بار نمیگم از یک تا پنج، از یک تا ده چه نمره ای میدی؟ یک افتضاح، ده بی نظیر، درجه یک. امتیاز بدیم به آهنگ اگر به حروف بنویسین که خیلی خفن‌تره، و اگه ایموجی بزنین که دیگه اصلا تولدش مبارک. واقعا اصلا مبارکمون باشه این مجید خراط‌ها. مجید خراط‌ها من چند وقت پیش تقریبا پارسال انتقادایی بهش کردم که انتقاد به جا بود. واقعا من اگر انتقادی میکنم در جهت رشد اون خواننده است و کمک میکنه، چون من نماینده خیلی هم که دارم میشنوم آهنگو و
این ویدیو رو میذارم که خواننده ها ببینن که اگر مثلا کارشون داره یه سمتی میره که اصلا در سطحشون نیست، حداقل من به عنوان یه نماینده منو میبینن و اون اتفاقی که باید بیفته میفته، مثل اتفاقی که برای مجید خراتا افتاد و دمش گرم و الان من اصلا تو خودم نیستم و نمیدونم کجام. اینقدر این آهنگ تاثیرگذار بود و درجه یک. دیگه حرفی نمیمونه، من دیگه اصلا هیچ حرفی نمیزنم. اگر تا الان سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین، زنگوله کنارش هم فعال بکنید و از 1 تا 10 هم که قرار شد امتیاز بدین به این آهنگ و بگین که اولین بار مسافر رو چند سالتون بود چنگی؟ مسافر 1 خیلی درجه 1 بود. خسته نباشین. عوامل: مجید خراتا، پژمان نور تنظیم کننده، حمید احدی میکس و مستر، درجه 1 بودن همه. میسم مکس پیکچر طراح کاور. آقا تا یه ویدیو دیگه، قربان شما. نمیدونم حالا این مسافر 2 هم ویدیو داره یا نه، چون استوریای مجید خراتا گفتش که تا الان سر ویدئوی بودیم که میخواییم شما رو سورپرایز کنیم. امیدوارم که وای فکر کن این ویدئو هم داشته باش. من دیگه زنده نمیدونم. قربان شما، تا یه ویدئوی دیگه، تا یه مجید خراتای دیگه، تا یه موزیک درجه 1 دیگه، مراقب خودتون باشی. فعلا مستر چک. به مرتضی تو بگو بد خدا داشته باشی، به مرتضی علی با دندونام زرش میدم تا سابسکرایب نزنی به مالا ولت نمی کنم. تو داشی نهی تایتون گرم. آی انار انار بیا به بالینم، شبنم گل نار. مگه تو کی هستی؟ هر جایی میرم تو هستی.